این برنامه 47 نام دارد. 47 هر چیزی است الا عدد. 47 کاری است مشترک بین مجله ایرانی سینمارکس با پروژه شکوفایی ایران در راستای انقلاب شیر و خورشید به رهبری شاهزاده رضا پهلوی. شاهزاده رضا پهلوی برای آینده ایران برنامه دارد. بازگشت ایران به ریل تمدن و پیشرفت بعد از پیروزی انقلاب شیر و خورشید در پروژه شکوفایی ایران با مدیریت سعید قاسمی نژاد. نام این برنامه پروژه‌ای است برای شکوفایی ایران. معرفی و تحلیل، گفتگو با نویسندگان و پژوهشگران این پروژه ملی و شنیدن اظهار نظر کارآفرینان جهانی محوریت این برنامه تخصصی در مجله ایرانی سینمارکس است. ایران فقط با خواستن شکوفا نمی شود، با توانستن است و ما ملتی توانا هستیم و من همچنان که نه همیشه برای شما محمد تنگستانی ام. لیلا بهمنی دومین مهمان 47 است. لیلا بهمنی، در بخش سیاسی و حقوقی حرف حسابتون چیست؟ 9 دقیقه وقت داری که بگی حرف حسابتون چیست. دقیقاً سر 9 دقیقه استوپت خواهم کرد. در نتیجه ازت میخوام که با تیمپوی بالا صحبت بکنی. حرف حساب شما در پروژه شکوفایی در دفترچه اصرار در بخش حقوقی و سیاسی چیست؟ برای اینکه بخش سیاسی رو بشه توضیح داد، اول باید بخش حقوقی رو متوجه شد، چون بر مبنای اون بنا شده. توی بخش حقوقی ما برای اینکه طراحی بکنیم که چه ساختاری رو می‌خواستیم انتخاب بکنیم، 2 تا دغدغه داشتیم. یعنی سر یه دوراهی بودیم که آیا می‌خوایم اون چیزی که مطلوبه که حفظ در واقع برداشتن تمام قوانین جمهوری اسلامیه رو پیگیری بکنیم، ولی خب از اون ور مسئله ثبات حقوقی و اجتماعی بود. برای تلفیق در واقع اینکه هر دوی این دغدغه‌ها رو ما بتونیم در نظر داشته باشیم، گزینه‌ای که به نظر رسید، چندین گزینه بود، گزینه‌ای که به نظر رسید از همه بهتره گزینه ترکیبیه. به چه معناست؟ به این معناست که ما میایم قوانین، و وقتی من عنوان قوانین رو به کار میبرم با قانون اساسی قاطی نشه، حالا به قانون اساسی میرسم. قانون اساسی جمهوری اسلامی کامل لغو میشه از همون ابتدا، در اون شکی نیست. بحث قوانین عادی روزمره است، مثل قانون مدنی، قانون کیفری، قانون ترافیک، قانون انواع اقسام هزاران قانونی که مردم از صبح تا شب باهاش سر کار دارن. پس قانون اساسی در موردش نیست. اینکه چه ساختاری رو ما انتخاب کردیم، ساختار ترکیبی، در اینجا فرض بر اینه که ما قوانین جمهوری اسلامی رو، و بازم تاکید میکنم اینا قوانین رو روزانه و عادیه، ما این قوانین رو حفظ میکنیم به صورت پیش‌فرض، ولی از همون ابتدای از همون روز اول قوانینی رو که با یه سری معیارهای اساسی که ما چیدیم جور در نمیاد، از همون ابتدا در واقع اینها لغو خواهند شد. حالا توی عمل این به چه صورت در میاد؟ به این صورت در میاد که شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر خیزش ملی تو همون روز اول که جمهوری اسلامی سقوط کرده یک فرمان رسمی صادر میکنن. این فرمان رسمی 3 بخش داره. بخش اولش به صورت قاطع قانون اساسی جمهوری اسلامی منحل میشه و این یه انفکاک بزرگ با جمهوری اسلامی در واقع ایجاد میکنه. اون رو میذاریم پشت سر ما. حالا بخش دومش ایشون اعلام میکنن که قوانین، و باز من اینجا میگم قوانین عادی هستن، این قوانین ما فرض میکنیم که سر جاشون میمونن برای اینکه ثبات اجتماعی و حقوقی تامین بشه. و بعد تو به غیر از اونایی که تو بخش سوم میاد. بخش سوم چیه؟ بخش سوم از همون فرمان رسمی ایشون اینه که قوانینی که با 3 معیار در واقع همخوانی ندارند، این قوانین از همون ابتدا حذف میشن. و این 3 معیار چیه؟ معیار اول هویت ملی و تاریخیمونه. برای مثال پرچم جمهوری اسلامی با هویت ملی و تاریخی ما نمیخوره. اسم جمهوری اسلامی با هویت ملی و تاریخی ما نمیخوره. سرودش با هویت ملی و تاریخی ما نمیخوره و قصه الهاز. بخش دومش اعلامیه جهانی حقوق بشره که اونم البته منبعث از در واقع اون سیلندر کوروش هستش.
اعلامیه قوانینی که با اعلامیه جهانی حقوق بشر نمیخوره، یعنی در واقع با اون حقوق مبنایی بشر نمیخوره، اونها هم حذف میشه. مثلا مجازات بدنی، تبعیض بین زن و مرد، تبعیض بر اساس دین، مذهب، جنسیت، اینها همه حذف میشه. و مسئله سوم، یعنی معیار سوم برای حذف قوانین، مسئله قوانینی که ممانعت میکنن از پیشرفت سامانه گذار. و حالا اینجاست که میرسیم به سامانه گذار، یعنی در واقع بخش سیاسی این دفتر، این کتابچه. توی بخش سیاسی ما اومدیم، ما یه رهبر خیزش ملی داریم که شاهزاده رضا پهلوی هستن و ایشون رهبری سامانه گذار رو به عهده دارن. سامانه گذار عبارتیه که مجموعه قوه قضاییه، قوه مجریه و قوه مقننه رو در بر میگیره، که ما به خاطر اینکه میخوایم بازگردیم یعنی در واقع تا اونجایی که میشه واژه‌های غیر پارسی رو از زبانمون حذف بکنیم، تو همین ابتدا هم اومدیم اسامی اینها رو تا اونجایی که میشده عوض کردیم. مجلس شورا و قوه مقننه در واقع داره میشه مهستان، قوه قضاییه داره میشه دیوان، که البته احتمالاً راجع به اون پرسش‌ها فراوانه از حقوقدانان، و دولت که همون میمونه. و البته اینا همشون یه پسوند گذار هم دارن: دولت گذار، دیوان گذار، مهستان گذار. و عرضم به حضور شما که یه پروسه 24 ماهه ما در نظر گرفتیم، بین 18 تا 24 ماه. اگه خیلی عالی پیش بره، سریع پیش بره، 18 ماه. بالاخره اگه یه مسائلی پیش بیاد، 24 ماه در نظر گرفتیم برای دوران گذار. 6 ماه اول دوره گذار رو اسمش رو گذاشتیم مرحله اضطراری، و اون هم به خاطر چالش‌های عدیده‌ای که تو اون 6 ماه اول هست. یعنی دوستان توجه بکنن که ما یه دوره گذار داریم از لحظه سقوط تا لحظه‌ای که دولت منتخب، یعنی انتخابات دیگه همه انجام شده، تمام نهادهای منتخب سر کارشونن، کارشون شروع میکنن از روز 1 تا انتهای ماه 24. منتها 6 ماه اول این مسیر، یعنی از روز 1 تا آخر روز 180، 6 ماه اول اسمش مرحله اضطراریه. توی این 18 تا 24 ماه قراره، و به خصوص این 6 ماه قراره چه اتفاق سیاسی بیفته؟ از همه مهمتر، ما تو ماه 4، یعنی جمهوری اسلامی که سقوط کرد، تو ماه 4 یه رفراندوم داریم برای اینکه نوع سامانه حکومت مشخص بشه. آیا مردم پادشاهی پارلمانی میخوان، که حالا اون هم توضیح داره که ما عنوان پادشاهی مشروطه به کار نبردیم، پادشاهی پارلمانی به کار بردیم. آیا مردم پادشاهی پارلمانی میخوان و یا جمهوری میخوان؟ این تو ماه 4 تکلیفش مشخص میشه. 2 ماه بیاین جلوتر، یعنی انتهای همون مرحله اضطراری که دارم میگم، 2 ماه بیاین جلوتر، انتخابات برای تشکیل مجلس مؤسسانه. مردم مجددا میان اونجا پای صندوق رای و کسانی که قرار قانون اساسیشون رو نوشته بشه مشخص میکنن. این انتهایی شد ماه 6. وقتی این مرحله انجام بشه، ما به یه ثباتی رسیدیم، انتهای مرحله اضطراریه. مجلس مؤسسان که انتخاب شدن، نماینده‌های مردم اونجا برای هول و هوش 6 ماه به تدوین قانون اساسی جدید ما میپردازن. چون اگه خاطرتون باشه گفتم قانون اساسی جمهوری اسلامی حذف شده رفته. بنابراین ما الان تو از ماه 7 تا ماه 13 تدوین قانون اساسی جدیده. تو ماه 14 تا ماه 20 رفراندوم این قانون اساسی برگزار میشه. چرا میگم ماه 14 تا ماه 20؟ اولین رفراندوم برای قانون اساسی ماه 14 برگزار میشه. متأ مراتب ممکنه مردم بیان بگن نه، بگن ما این قانون اساسی که نوشته شده رو دوست نداریم. در نتیجه یه مکانیزم 6 ماهه در نظر گرفته شده که تا 3 بار اگه مردم گفتن نه، چیکار باید کرد. برای همین میگم ماه 14 تا ماه 20. ولی ما امیدواریم با در واقع سازوکاری که در نظر گرفتیم تو مسیر تدوین قانون اساسی، تو همون دور اول، یعنی تو همون ماه 14 تکلیف قانون اساسی مشخص بشه. و بعد تو ماه 16 تا ماه 22 ما انتخابات مهستان، یعنی همون مجلس که گفتیم الان اسمش شده دیگه مهستان، انتخابات پارلمانی، انتخابات مهستان رو داریم. اگر توی اون رفراندوم نوع حکومت که تو ماه 4 بود، مردم پادشاهی پارلمانی رو انتخاب کرده باشن، ما بلافاصله مراسم تاجگذاری شاهنشاه رو هم خواهیم داشت. و بعد اگر مردم در واقع انتخابشون جمهوری بوده باشه،
اینجا ما انتخابات ریاست جمهوری داریم. ما انتخابات ریاست جمهوری داریم چون رئیس حکومت باید مشخص بشه. حالا فارغ از اینکه مردم توی جمهوری پارلمانی انتخاب کردن یا جمهوری ریاستی یا نیم ریاستی، اینجا باید رئیس حکومت مشخص بشه چون دیگه حرف پادشاه نیست. حتی ما انتخابات ریاست جمهوری اینجا در حالت جمهوری خواهیم داشت و بعد در انتها دیگه این همه این کسایی که انتخاب شدن تا مراسم تحلیفشون انجام بشه و قدرت رو در دست بگیرن، ما حدس می‌زنیم که ماه 18 تا ماه 24 باشه و در این موقع دولت یعنی ببخشید سامانه گذار کاملا دیگه عذرخواهی میکنم 9 دقیقتون تموم شد و منم تموم شد. آره متشکرم. نگاه کن، بخش سیاسی و بخش حقوقی یکی از بحث برانگیزترین بخش ها در پروژه شکوفایی و دفترچه استقرار. فکر میکنم یک برنامه‌ای که با هم دیگه داریم کمه، چون همین الان در همین خلاصه که شما گفتید من تا سوال واسم به وجود اومده که میتونه واسه ملت هم به وجود بیاد که به سوال‌های اساسی که آماده کردم بعید میدونم برسیم. خیلی هم شیوا و خیلی خوب صحبت میکنید. در مورد ساختار ترکیبی که صحبت کردی، من یه شهروند معمولی هستم، ازت میخوام که چون با اون ادبیات حقوقی صحبت نکن که من مردم عادی هم بفهمم منظور چیه و چی داری میگی، چون بخش‌هایی از اون نمیدونم اشتباه فهمیدن ها یا این چیزا، حالا یه بخشش که اونا از عمد حمله میکنن و هر چی که بگی حمله خواهند کردن و بخشی واقعا متوجه نمیشن از لحاظ اصطلاحی و اینا. این ساختار ترکیبی که داری میگی یعنی چی؟ کم اینو توضیح بده. ساختار ترکیبی چیست؟ ببینیم اون دوراهیه رو که خاطرتون هست گفتم که ما باید بین یه دوراهی بزرگ توی انتخاب ساختار حقوقی برای دوران گذار داریم، دوراهی بین ثبات و اونچه که دلمون میخواد، اونم حذف تمام قوانین جمهوری اسلامی. ما اگه بریم به دنبال حذف تمام قوانین جمهوری اسلامی، این با ثبات منافات داره. چرا؟ چون هزار قانون توی این دیگه نزدیک 50 سال شده، توی این نزدیک 50 سال، توی این 5 دهه هزار قانون اینا وضع کردن. ما اگه بخوایم همه اینها رو یهو بکشیم از سیستم بیرون، 100% باعث بی‌ثباتی میشه. شما فرض بکن گفتیم که میایم اولش میگیم که ما قانون اساسی جمهوری اسلامی رو منحل میکنیم. قانون اساسی جمهوری اسلامی که منحل میشه، مجلسش هم منحل میشه. خب وقتی که مجلس در واقع منحل شده، شما مشروعیت رو ازش گرفتی، تکلیف قوانین که این مجلس وضع کرده چی میشه؟ شما اگه یه سیستمی در نظر نگیری که برای وقتی که تمام اینا دارن دومینو بار میفتن، جامعه دچار بحران میشه. اسناد و در واقع تمامی اسنادی که بر مبنای قوانینی که اینا تنظیم کردن، اگه شما تکلیف اون قوانین رو مشخص نکنی، این اسناد ممکنه برن زیر سوال. چرا؟ چون قوانین جمهوری اسلامی ریشه در ایدئولوژی جمهوری اسلامی داره. اگر این نظام ایدئولوژیکی نبود، اتفاق خاصی برای قوانینی که تو دورانش وضع شده بود نمیافتاد به لحاظ حقوقی. ولی وقتی که قوانین ریشه، شما فکرش بکنید، برای شما مثال قانون جزا رو میزنن، سنگسار، حد، مجازات حد، مجازات دیگه در مورد این قوانین دادگاهی و کیفری یک سوال کلی دارم، یعنی که آماده کردم یک سوال چون این رو به وقتش ازت خواهم پرسید، اما من هنوز توضیح ندادم که چه اتفاقی واسه اون بفرمایید توضیح بدید. هنوز تموم نشد، یعنی پاسخ سوال شما رو هنوز ندادم. پاسخ سوالمو بده، بعد یه نکته قبل از که پاسخ سوالمو بدی دوبار داخل صحبتات گفته اگه خاطرت باشه نه من آلزایمر دارم، هیچی تو خاطرم نمیمونه. حرفایی که میزنی تو خاطرم هست دیگه. من امیدوارم من شما که میگم احتمالاً بیشتر منظورم مخاطبین شماست. من امیدوارم ایشون مخاطبین شما یادشون باشه که من چی گفتم. ما برای اینکه کوتاه بکنم سخن رو، ما برای اینکه بین ثبات و بین اون علاقمون که حذف همه قوانین جمهوری اسلامیه یه توازنی برقرار بکنیم برای دوران گذار، 3 تا گزینه داشتیم. یا بیایم بگیم تمام قوانین جمهوری اسلامی خداحافظ، برگردیم به قوانین دوران شاهنشاه. این مشکلش این بود که الان 50 سال از اون قوانین گذشته و انقدر مسائل روز پیش اومده، تکنولوژی روز و این حرفا، که اصلا قوانینی اون موقع براشون نبوده. یعنی اونا دغدغه روز اصلا وجود نداشتن اون مسائل که بخوام براشون قانونی بذارن. پس ما با یه خلأ بزرگ مواجه میشیم. اگه من بخوام تو سیستمی که دارم طراحی میکنم به دولت گذار و مهستان گذار بگم شما باید 100,000 تا قانون تو همون هفته اول بنویسین، اصلا با همین یه دونه فرمول من اونا رو فلج میکنم. نمیتونم یه همچین چیز رو بهشون پیشنهاد بدم. بنابراین من باید دست اونا رو باز بذارم.
میریم گزینه بعدی اینه که ما بگیم که خیلی خب ما باید همه قوانین رو حفظ میکنیم، همه تغییرات رو میذاریم به مهستان منتخب مردم تو انتهای ماه 24. خب اونم نمیتونن برگردن، به خاطر اینکه مردم این انقلابو کردن، این هزینه رو دارن میدن که ثمرش رو حتی توی همون دو سال اول ببینن. نمیتونیم مردم بگه قانون حجاب سر جاش بمونه، مجازات قطع دست و اینا سر جاش بمونه. مردم باید ببینن که اینا داره پاکسازی میشه. پس اینم گزینه مطلوب نیست. گزینه مطلوب و عملی ما چیه؟ اون گزینه ترکیبی که بهتون گفتم، که ما میایم میگیم ما فرض رو بر این میگیریم از اون صدها هزار قانونی که اینا دارن، اینا سر جاش میمونه، فرض بر اینه، مگر اونهایی که ما تو همون روز اول و یا به مرور حذف میکنیم. و حالا موضوع اینه که اونایی که قراره حذف بشن، به چه معیاری میتونن حذف بشن؟ من که نمیتونم بگم من خودم چی دوست دارم، بر اساس معیار صلاح خودم که نمیتونم اینا رو حذف بکنم. باید یک معیار مشخصی باشه که تو جامعه بتونن نگاه بکنن، بگن آیا این قانونی که حذف کردیم با این معیار میخوره یا نه. چون ما دیگه بس فردگرایی نداریم، بس در واقع سیستم باید وجود داشته باشه. چه معیاری برای حذف قوانین وجود داریم ما پیشنهاد میدیم؟ اگر هر قانونی با هویت و تاریخ ملی ما منافات داشته باشه، خداحافظ. اگر هر قانونی با در واقع اعلامیه جهانی حقوق بشر منافات داشته باشه، خداحافظ. و اگر هر قانونی بخواد مانع و دست و پاگیر قوانین جمهوری اسلامی رو دارم میگم که گفتیم حفظشون لیلا میکنیم، بهمنی فعلا به عنوان پیش لیلا هست. بهمنی یه لحظه وایسا، یه من لحظه. تموم بکنم اینجا. نه اگر هر یه لحظه قانونی بخواد، عذر میخوام، ببخشید، یه لحظه وایسا. نگاه کن لیلا بهمنی، اینجا دادگاه نیست، منم قاضی نیستم که با تبصره و ماده و اینجور چیزها بخوای فریبم بدی و نذاری سوالاتمو بپرسم، چون هی داری من کجا فریب نه دارم داری من هی جواب سوال پاسخ شما رو داری دارم میدم. میدونم جواب داری، هی سوال داخل سوال واسه یعنی داخل صحبتات هی سوال پیش میاد، چون میگم که مبحث حقوقی و مبحث سیاسی حتی داخل اون نسخه اول هم در سوشال مدیا خیلی بحث برانگیز بود. یه لحظه وایسید میدونم. پس شما براتون هم میبینه حرفای من سوال پیش میاد، من شما رو فریب نمیدم. من نگاه دارم کن وقتی پاسخ سوال شما رو میدم برای شما سوال پیش میاد و این کاملا طبیعی و عادیه. شما سوالتون رو بپرسین، هر موقع میخواین من قطع بکنین. آره نگاه کن ولی نه لیلا اینکه من شما رو بهمنی، فریب آره میدم. نگاه کن لیلا بهمنی، سرزبون داری، قشنگ سرزبون خوبی هم داری، باری کلا. ولی اون حرکات، اون فنها، اون رفتارهایی که داخل دادگاه ها انجام میدید شما وکلا رو اینجا که نمیتونی انجام بدی. من محمد تنگستانی ام. سوالی که الان به وجود، یعنی چند تا سوال واسم به وجود اومد داخل صحبتات، مخصوصا در بحث حوزه قضایی و کیفری یا اینجور چیزها، که قبل از که اونها رو بخوام بپرسم، چون که از ثبات صحبت کردی، چندین بار هم تاکید داشتی بر بحث ثبات و که بحث ثبات باید رعایت بشه اینجور مسائل. الان تمام صحبتایی که شما داری میکنی در حد کاغذه، اجرا که نشده. داخل خود ایران هم که شما این نکات رو، یعنی زیست در ایران نبودید که بخواید این کارا رو بکنید. داخل خارج از ایران قرار بوده باشه. بذار سوالمو بپرسم دیگه بابا، بذار سوالمو بپرسم. شما وسط حرف من میپرین، منم باید اجازه داشته باشم وسط حرف نه من میتونم صداتو ببندم، کنم میکسره اینجا قشنگ دکمه رو میدم پایین، صدات وسط میشه. من چی بیننده موضوع اینه که بیننده متوجه میشه و این آره. اعتبار شما رو زیر سوال نه اعتبار من اصلا ما هیچ چیزا زیر سوال نمیره. من تو تیم ملت هستم و از طریق یعنی تو تیم مردم میدونن که من این سوالاتو باید بپرسم. در نتیجه اعتبار من اصلا با شما وقتی سوالتون رو میپرسین من باید بتونم پاسخ بدم. اگه شما من رو قطع میکنین در واقع به هدف خودتون نرسیدین، چون شما من سوال پرسیدین. نگاه که من کن پاسخ لیلا بهمنی، خیلی خوشحالم از اینکه چنین آدمی روبروم نشسته. خیلی خوشحالم از اینکه چنین فردی در تیم حقوقی و در تیم سیاسی دفترچه اضطرار و پروژه شکوفایی هست که اینجوری قلدر، اینجوری محکم، اینجوری استوار در برابر منی که محمد تنگستانی اما این گونه مصاحبه میکنم و اینجوری داره ظاهر میشه. خیلی خوبه. این نشون میده که در فردای سرنگونی هم من هم مابقی ملت میتونیم یه اطمینان نسبی داشته باشیم که چه افرادی پشت این قضیه و پشت این پروژه هستن. ولی این بازی که داری راه میندازی داخل سینما رکس راه ننداز. وایسا من سوالاتمو کامل باز نمیذاره. آقا بذار من سوال بگو. من بازی راه ننداختم. شما سوال کردین، من پاسخ شما رو دادم. وسط پاسخ من شما اومدین
پاسخ منو قطع کردین و بعد به من میگین من فریبتون دادم. من بازی رو ننداختم. من فقط میخواستم به بهترین شکل سوال شما رو پاسخ بدم. بفرمایید. خب به بهترین شکل در زمان کوتاه لطفا پاسخ بده که بتونم تمام سوالاتمو درست. بپرسم، چون همین الان حتما. فکر میکنم 2 تا 3 تا برنامه دیگه هم باید بذارم واسه شما، چون که میگم که موضوع خیلی پیچیده است و سوالات خیلی زیادی به وجود میاد. در از ثبات صحبت کردی، اگر دیگه وسط صحبتم نمیپری و در ابتدای صحبتت نمیگی، اگر یادت باشه همه صحبت‌های تو رو من و ملت یادمون هست که از ابتدا تا الان چه چیزهایی گفتی. همه نکاتی که داری میگی، قوانینی که داری میگی، احتمالاتی که داری میگی در حالت خوشبینانه است که نمیدونم ما الان در وضعیت جنگ هستیم، الان در یک جنگی رو با رژیم جمهوری اسلامی داره و که هیچ ربطی هم به ملت ایران نداره، به کمک ملت ایران جهان و جهانیان اومدند، ولی خب معلوم نیست کشور رو در چه شرایطی رهبر انقلاب شیر و خورشید شاهزاده رضا پهلوی تحویل بگیرند. در نتیجه چه تضمینی وجود داره که زمانی که کشور رو تحویل گرفتید این مسائلی رو که نشستید فکر کردید، رو کارهای پژوهشی در موردش کردید، اصلا اجرایی یا عملیاتی بشه؟ ببینید شما سوالتون سوال بسیار خوبیه، ولی 2 تا مقوله رو با هم خلط میکنه. ما هر جفت داریم از ثبات صحبت میکنیم. ثباتی که من دارم راجبش صحبت میکنم ثبات حقوقیه و ثبات اجتماعی ناشی از مسائل حقوقیه. ثباتی که شما داری راجبش صحبت میکنی مسائل امنیتیه. یعنی و هر جفتم درسته، یعنی فقط داریم راجع به 2 تا چیز مختلف صحبت میکنیم ولی یه واژه براش به کار میره، ثبات. برای من فکر می‌کنم صفتی که اینجا براش به کار میبریم میتونه روشن بکنه داریم هر کدوم راجع به چی صحبت میکنیم. من وقتی میگم که ما برای اینکه بتونیم ثبات رو برقرار بکنیم لازمش اینه که نیایم همه اون صدها هزار قانون رو بکشیم بیرون از سیستم حقوقی. دارم راجع به ثبات حقوقی حرف میزنم. یعنی چی؟ یعنی اگر من اومدم گفتم قانون اساسی منحل، قانون اساسی که رفت مجلس شورای اسلامی در پیش میره منحل، قانون مجازاتی که یا مثلا سیستم عقد و عروسی، مسائل داریم راجع به ازدواج و اینا صحبت میکنیم که جمهوری اسلامی برای مردم توی قانون مدنی مشخص کرده، اگر اون هم قراره در پی رفتن مجلس شورای اسلامی بره تکلیف عقدنامه‌های مردم چی میشه؟ ما که نمیتونیم برگردیم بگیم که ما به این مسائل فکر نمی‌کنیم. اگر براش یه تدبیری در نظر نگیریم، ثباتی که تو روابط مردم به لحاظ مسائل حقوقی هست خدشه‌دار میشه. من دارم راجع به اون ثبات حرف میزنم. شما دارین راجع به مسائل امنیتی حرف میزنین که ما وقتی که جامعه رو تحویل گرفتیم بعد از اینکه جمهوری اسلامی حالا یا کامل یا نیمه یا نامتوازن سقوط کرد، مسائل امنیتی تو جامعه چی میشه؟ اون چپتر مربوط به فصل در واقع قسمت امنیتی کتابچه دوران مرحله اضطراریه و من چون اون حیطه تخصصی من نیست، حالا ممکنه اطلاعات چیزاش باشم ولی چون حیطه تخصصی من نیست، من ترجیح میدم که همکارانم توی این نه قضیه کاملا درست بیان گفتید، مسائل رو باز کاملا بکنن. درست گفتید. از واژه ثبات از 2 زاویه مختلف داشتیم نگاه می‌کردیم. کاملا من امنیتی داشتم نگاه می‌کردم، ولی چون که حقوقدان هستی و حقوقی نگاه می‌کنی بیایم سراغ بحث اون انحلال قوانین. در صورت انحلال قانون اساسی و بی‌اعتبار شدن بخش‌هایی از قوانین کیفری و مدنی مبتنی بر ایدئولوژی رژیم سابق که رژیم دیکتاتور جمهوری اسلامی است، وضعیت قراردادها، احکام و دادگاه‌ها و بحث مالکیت و نمیدونم اینجور چیزها و تثبیت اون ادعاها چگونه میشه اگر بخشی از زیرساخت حقوقی گذشته به طور خودکار ساقط بشه که قاعدتا ساقط خواهد شد؟ چه تضمینی وجود داره که موجی از ادعاها و نمیدونم حق مالکیت ها و اینجور مسائل در حوزه قضایی مطرح نشه و اگر مطرح بشه چگونه قرار تمیز بدیم این مسائل؟ آیا نمیدونم وکلا یا نمیدونم قضات جدید قرار گذاشته بشن؟ اگر این قضات قرار گذاشته بشن، خب در جمهوری اسلامی کسانی که حالا درس حقوق خوندن بر اساس فقه اسلامی خوندن، آیا فقه اسلامی باز جاری خواهد بود یا اینکه نه یعنی اون حقوق بین الملل که جاری خواهد شد؟ الان شما چندین مسئله رو با هم مطرح کردین شما و من چندین این مسئله ایراد رو شما نیست. نه این ایراد شما نیست.
این ایراد شما نیست. چندین مسئله عدیده، یعنی وقتی من عدیده حقوقی بهش نگاه میکنم چند مسئله در دل یک سوالی که شما مطرح کردین و اگه اجازه بدین من اینا رو باید دونه دونه بله من جواب یه بدم. کاری میکنیم لیلا، نگاه کن به این خاطر که بتونی کامل، چون این موضوع خیلی مهمی است و دغدغه خیلی ها بوده حتی در بخش اول. واسه همین الان هر چقدر که تایم از برنامه مونده، از 47 دقیقه برنامه مونده، من در اختیار شما میذارم که شما کامل این بخش رو توضیح بدید و من سوالات مابقی سوالاتم رو میذارم برای برنامه دوم و سومی که با یکدیگر خواهیم داشت. از این لحظه میتونید بفرمایید بدون استرس. هر وقت که نزدیک 47 دقیقه شد من دیگه مجبورم بیام وسط صحبتتون. فقط قبلش به من بگین که یعنی اگه مثلا 5 دقیقه شده نزدیک 47 دقیقه که من تنظیم بکنم به یه در واقع چشم. ببندم بحثو. اگر که قول بدید که دوباره نگی، اگه یادت باشه چشم حتما یادآوری بهتون میکنم که بحثو ببندید. بفرمایید. من علت این که میگم اگه یادتون هست چون نمیخوام اون مسئله که گفتم من تکرار بشه واسه شنونده‌ها تکراری باشه. من خودم دارم میگم آلزایمر دارم، مشکلی نیست. بفرمایید وقتو نکش، بگو بابا بگو. و تو دادگاه هم وقت داخل دادگاه هم وقت رو اینجوری میکشی تا. بفرمایید. ببینین شما قسمت اول سوالتون این بود که تکلیف قراردادهای مردم، اسناد مردم، اینا همه معتبر سر جوش میمونه. هدف اصلا این سیستم اینه که ما بر نداریم یک شوک به لحاظ حقوقی و اجتماعی ناشی از اون مسائل حقوقی به جامعه وارد بکنیم. عقود مردم، قراردادهای مردم، اسناد مردم همه سر جوش معتبر میمونه، هیچ نگرانی از اون زمینه نداشته باشن. من مثالی که برای شما میتونم بزنم اینه که شما فرض بکنین سیستم حقوقی ما الان مثل یک بیماری میمونه که از فرق سر تا ته پاش غده‌های سرطانی وجود داره. ما که نمیتونیم وعده داریم اینو از فرق سر تا سر پاش شکاف بدیم که اینا بیمار نمیمونه، طاقت نمیاره. باید دونه دونه، ذره ذره، به صورت لیزری، به صورت حالا چی بشه، بعد یه مدت در واقع بیمار رو ثابت کرد، یه جور ترمیم بشه، فرصت ترمیم پیدا کنه، دوباره یه عمل کوچیک این ور اونور به مرور این قضیه انجام بشه. برای ما دنبال این نیستیم که عقود مردم یا مثلا قراردادهاشون، اسنادشون اینها بخواد اعتبارش رو از دست بده. اون سر جاش میمونه. کاری که داریم ما میکنیم اینه که مثلا وقتی ما میگیم شما فرض بکنین الان برای یک سری از جرایم ما مجازات داریم، قطع عضو. برای سری از جرایم ما مجازات داریم حد، که البته اون قطع عضو هم میتونه بشه، یا سنگسار. اینا رو برمیداریم، مجازات جایگزین براشون میذاریم و این قوانینی که برداشته میشن، این نکته خواهش میکنم این قوانین جایگزین از قوانین دوران شاهنشاهی ما استفاده میکنیم. این خیلی مهمه. یعنی اینجوری نیست که یه قانون برداشته میشه هیچی جاش نمیاد، معلق میمونه وضعیت. ما برمیگردیم برای اون مواردی که برمیداریم، دونه دونه داریم دستچین میکنیم، برمیگردیم برای اون موارد به قوانین دوران شاهنشاهی. اگر قوانین دوران شاهنشاهی کفاف نیازهای روز رو الان ندن، به خاطر که طبیعیه، نه اینکه اون قوانین ایراد داشتن، 50 سال گذشته. اگر کفاف قوانین روز رو ندن، مکانیزم‌هایی رو در نظر گرفتیم که بلافاصله اینها رو یا یه قانون دیگه بذاریم یا اونها رو بلافاصله به روز رسانی بکنیم. از این جهت هم جای نگرانی وجود نداره برای مردم. یعنی کسی با خلأ قانونی مواجه نمیشه. اگر این قسمت جواب رازتون کرد، سوالتون رو پاسخ داد، من برم راجع به اون قضات و صحبت کردیم. بله. بسیار. البته من که هیچ وقت راضی نمیشم، ولی بله کامل و جامع گفتید. یعنی میگم اگه پاسختون رو دادم به اون پاسخ ملت رو باید بدید خانم. من کی هستم پاسخ منو بدید؟ پاسخ ملت. بله بفرمایید. پاسخ سوال شما رو. بله اون سوالم سوال ملته. من هیچی از خودم ندارم. من آلزایمری هستم که هیچی ندارم. شما راحت پاسختون رو بفرمایید. بله کامل بود، متشکرم. حالا میرسیم به مسئله اینکه تکلیف در واقع با اون که شما گفتین که خیلی ازش به عنوان پاکسازی و اینجور مسائل یاد میکنن. کلا یکی از اصولی که ما توی این ساختار در نظر گرفتیم اینه که ما به دنبال پاکسازی، به صرف پاکسازی نمیریم. توی هر رده‌ای که شما نگاه بکنین، کسایی که ما یه سیستمی در نظر گرفتیم زیر مجموعه دیوان، یعنی قوه قضاییه، گفتم اسمش میشه دیوان، یه برنامه در نظر گرفتیم به عنوان برنامه عدالت انتقالی و این از جمله مسائلی که اضافه شد این دفعه به کتابچه. بسیار مفصله. من اگه بخوام خلاصه‌اش رو فقط برای شما بگم، توی برنامه عدالت انتقالی 2 قسمت داره.
یه قسمتش دادگاه عدالت انتقالیه و یه قسمتش کمیسیون حقیقتیابه. این دوتا با هم کار میکنن. چجوری کار میکنن؟ دادگاه عدالت انتقالی برای رسیدگی به جرایم و محاکمه اون کساییه که یا دستشون به خون مردم آغشته است، چه کسایی که دستور دادن، چه کسایی که اجرا کردن، و یا اموال عمومی و ملی رو غارت کردن. یعنی داریم راجع به بالاترین سطح جرایم ما داریم صحبت میکنیم. اونا فرستاده میشن به این دادگاه. بعد ما کمیسیون حقیقتیاب رو داده. اینجا دقت بفرمایید، کمیسیون حقیقت، در واقع ما داریم راجع به نهاد حقیقتیاب که صحبت میکنیم، تصحیح میکنم خودم رو، نه کمیسیون حقیقت. نهاد حقیقت رو که راجع بهش صحبت میکنیم، این نهاد متشکل از 3 بخشه. یکی کمیته حقیقتیاب، یکی کمیته عفو مشروط و یکی اون کمیسیون عالیش. اون کمیسیون عالیش نظارت میکنه به کار این دوتای دیگه. البته کارهای دیگه هم انجام میشه، اما فانکشن اصلیش، کارکرد اصلیش نظارتیه به این دوتا. کمیته حقیقتیاب از اسمش مشخصه، کارش بررسی اسناد و مدارکه، واسه اینکه مشخص بشه فاجعه‌ای که این جمهوری اسلامی توی این نزدیک 50 سال به بار آورده ابعادش چی بوده، چه مسائل در واقع از جرم و جنایتی که کردن، چه مسائل غارتی که انجام دادن. وقتی که اونجا دسترسی وجود داشته باشه به اسناد، اینا باید ابعادش مشخص بشه، که من فکر میکنم اون چه که ما تا الان هم میدونیم جمهوری اسلامی جنایت کرده، چه داخل ایران چه خارج از ایران، این نوک کوه یخه. نوک کوه یخه. بنابراین وظیفه بسیار بزرگی به عهده کمیته حقیقتیابه. بعد حالا میرسیم به کمیته عفو مشروط. ببینید اینجا دقت بفرمایید، کسایی که وحشتناکترین جرایم رو کردن میرن توی اون دادگاه عدالت انتقالی. اما کسایی که جرمشون توی جمهوری اسلامی در حد اون قتل بکنن، قتل و غارت و در واقع نسل کشی و آدم کشی و شکنجه و تجاوز و اینا نبوده، ولی همچنان جرایم آدم وقتی که به کارمشون نگاه میکنه جرایم سنگینه، سنگین‌تر از اون جرایم عادی که بره تو دادگاه‌های عادی محاکمه بشه. اینا معمولاً کسایی هستن که اطلاعات بسیار با ارزشی دارن در مورد ابعاد جنایتی که رژیم کرده. ما نشستیم فکر کردیم بهترین کاری که میشه انجام کنیم، و البته ما قرار نیست چرخو از ابتدا درست بکنیم. به تجربه بسیاری از کشورهای دیگه که این مسیر رو اومدن نگاه کردیم. اینا پروندهشون میره تو کمیته عفو مشروط. در ازای اینکه بیان تمام کارهایی رو که کردن، و من این رو تاکید میکنم روش، تمام کارهایی رو که کردن، اینها رو بیان بگن، این اطلاعات رو بدن، بهشون عفو مشروط داده میشه. مشروط به چی؟ مشروط به اینکه همه چی رو گفته باشن. یعنی اگه بعدن و شما بگو 50 سال بعد، چون مشمول مرور زمانم نمیشه، 50 سال بعدم مشخص بشه اینا دروغ گفتن یا یه قسمتیشو نگفتن، اون عفو گرفته میشه و اینا فرستاده میشن واسه محاکمه. در نتیجه این بالا سرشون میمونه. یعنی نمیتونن دروغ بگن واسه اینکه اون عفو بگیرن و بعدم برن دنبال کارشون. نه. و نکته‌ای که مهمه اینه که تمام این از اون دادگاه گرفته تا این کمیسیون عفو مشروط همه چی مقابل دوربین رسانه هاست. مردم باید ببینن. یعنی درسته این افراد این کمیته عفو مشروط رو که دارم میگم، افرادی که عفو مشروط میگیرن محاکمه نمیشن، اما شرم عمومی رو تجربه خواهند کرد. باید بیان کارهایی رو که کردند جلوی دوربین و برای رسانه ها، نه اینکه این بشینن جلوی دوربین، اونا رسانه ها منظورم که حضور دارند در اونجا، مثل دادگاه رسانه ها اونجا همه دسترسی دارن، داخلی و بین المللی دسترسی دارن، میتونن ثبت بکنن. در نتیجه ما فیلتر نخواهیم بود این وسط. در مورد شخصیت‌های سیاسی دارید میگید یا همه خب یعنی بحث اعتراف اجباری و ایناست بازم؟ چون این صحبتی که دارید میکنید این شک رو میتونه بده، یعنی سوال رو واقعا ایجاد میکنه که افراد باید بیان اعتراف اجباری بکنند. نه
یعنی دقت بفرمایید در مورد به کار بردن این قضیه من اعتراف نباید دقت اجباری. کنم، شما داخل طوری که شما دارید وایسید. مطرح میکنید این سوال به وجود میاد. شما سوالتون رو بپرسین. من سوالمو دارم میپرسم، با نمیدونم، شهامتم نگید سوالمو دارم اعتراف میپرسم. اجباری. منم ببینید با اعتراف شهامت اجباری نگاه کن لیلی تعریف جان، داره. اجازه بدید نگاه کن، با شهامتم سوالمو دارم میپرسم، شغلم پرسیدنه و وظیفم پرسیدنه و این کار رو به نحو احسنت هم بلدم انجام بدم. اما اونطوری که شما دارید توضیح میدید یکم گنگی دارید توضیح میدید. الان نگاه کن مثلا شما اگه اجازه بدین. بعد من اگه اجازه میدم، بدین. فقط تایمم در نظر بگیر، بعد اجازه میدم، بفرمایید. ببینید اعتراف اجباری تعریف داره. یعنی شما طرف رو مجبور میکنی که بیاد به یه چیزی اعتراف بکنه و پشت اون مجبور چیه؟ مجبور کردن معمولا شکنجه هست، معمولا آزار و اذیت خانواده ها هست. این خیلی واژه سنگینیه اعتراف اجباری. این اون کاریه که اون بازجو خبرنگارهای جمهوری اسلامی انجام میدن و اصلا برای همین گفتم در مورد به کار بردن این عبارت دقت بفرمایید. کسی رو شکنجه نمیخواد بکنه. این افراد یا باید محاکمه بشن یا اگه نمیخوان محاکمه بشن بیان اطلاعاتی رو که دارن در اختیار ملت قرار بدن که در واقع اگه گور دست جمعی هست این گور کجاست؟ اگر اموال ملت یک جای پنهان شده کجاست؟ اگر آثار تاریخی ما رو اینا کمک کردن یه عده به غارت بره با قاچاقچیای چیز، اینا کجاست؟ اینا رو باید بیان بگن و گفتنش اسمش اعتراف اجباری گرفتن نیست. کسی قراره کسی رو شکنجه بکنه. ما داریم باهاشون یه معامله انجام میدیم. میخواین محاکمه نشین؟ بیاین بگین چه کردین. مردم انقدر حق دارن بدونن که شما چه بلایی این 50 سال سرشون آوردین. یعنی شما قضیه رو، شما نمیگم، میدونم اینا سوالای دیگرانه، شما دارین سوالا رو مطرح میکنین، میان بلافاصله قضیه رو میچرخونن به سوی اینکه این اعتراف اجباریه. بخش این آدما جرم انجام دادن. یه پاسخگویی باید داشته باشن. اگه نمیخوام برن دادگاه و با زندان و نمیدونم اون مسائل اونور روبرو بشن، بیان بگن چیکار کردن. و ما نمیتونیم بیایم بگیم این که میگن چیکار کردن ما اینو سربسته میذاریم، مردم هم دسترسی ندارن بدونن که 50 سال با جون و مالشون چه اتفاق افتاده. مردم حق دارن بدونن. الان متوجه شدم. نگاه کن، یک خیلی خوب و جامع و کامل توضیح میدم، اما یکم گنگ صحبت میکنی. منی که شهروند معمولی هستم متوجه نمیشم. من که درس حقوق نخوندم یا این که در شما بگین من کجا گنگ کردم، اون قسمت رو براتون تشریح حتما چون که نگفتی که فلان و بیسار اینا و یادم موند که بگم. الان 6 دقیقه دیگه به پایان برنامه مونده، 4 دقیقه صحبت پایانی در بخش اول. بدون تردید فکر می‌کنم با این طوری که ما داریم پیش میریم، چون اصلا 1/4 سوالاتم هم مطرح نتونستم بکنم، فکر می‌کنم یه 5 قسمت 6 قسمت با شما هستم و قدر و تنومندم هستی و یکم حواسم اینور اونور بشه قشنگ ناکوتم کردی. من خیلی چیزها رو متوجه نشدم که حالا در برنامه بعدی اینها رو مفصل ازتون خواهم پرسید. مثلا سر بحث ثبات فقط اومدید تفکیک معنی کردید، آخر سر مشخص نکردید که اون کسانی که دیگه ارجاع دادم گفتم در مورد مسائل امنیتی برید صحبت بکنید با نه در مورد نگاه کن، عجله میکنی، جوان هستی، عجله میکنی، نمیذاری سوالمو کامل بپرسم. در مورد بحث ثبات و اینا، اون سوالی که من مطرح کردم که اون کسایی که میخوان قاضی بشن آیا بر اساس حقوق اسلامی باز میخوان قضاوت بکنن یا نه، اینا فقط همون تفکیک رو انجام دادی و رفتی مسیری دیگر و سوالاتی دیگه هم داشتم هنوز سیستم عدالت انتقالی رو براتون توضیح میدادم. یه لحظه وایسا، نگاه کن، چندین پرسش مهم واسم به وجود اومده که همین بحث حقوق، اینی که قاضی ها بر اساس حقوق اسلامی آیا خواهند قضاوت کرد یا حقوق بین الملل. حقوق بین الملل هم نیست، ما اینجا حقوق بین الملل نداریم، حقوق داخلی. حقوق بین الملل روابط بین کشوراست. اگه بین الملل عمومی رو داریم میگه اون روابط بین کشوراست. حقوق بین الملل خصوصی هم روابط بین آدم‌هایی که توی نظام‌های حقوقی متفاوت، آدم‌ها و شرکت‌هایی که توی نظام حقوقی متفاوت چون هستن. تایم داره تموم داخلی کشور رو داریم صحبت می‌کنیم. چون تایم داره تموم میشه، 1 دقیقه اگه به من اجازه بدی، فرصت بدی، منت بر من بذاری، 1 دقیقه من یه جنبی بکنم، بعد به شما 2 دقیقه 3 دقیقه وقت میدم که سر 2-3 دقیقه بتونم سر تایم برنامه رو تموم کنم. مثلا در مورد بحث اون کمیته حقیقت یاب، واقعا این سوال به وجود میاد که چه کسانی اون کمیته حقیقت یاب رو
رو وضع میکنن، مشخص میکنن، یا اینکه تعیین میکنن کیا باید اونجا باشن، یا در مورد بحث گفتی که هر قانونی که برخلاف منافع ملی و فرهنگی و اینجور چیزها باشه حذف خواهد شد. خب به هر حال من آدم ضد مذهبی هستم، ولی خب اسلام بخشی از فرهنگ ایرانه. آیا اون قوانینی که قوانین اسلامی هست اونها هم نگه داشته میشه یا اونها میره بیرون؟ چون این موضوع خیلی مهمیه. به هر حال مذهب در جامعه ایران، در فرهنگ شیعه در جامعه ایران ریشه دوونده، چند قرنه که وجود داره. بخشی از قوانین بر اساس اون فرهنگ شیعی هست. تکلیف اینها چه چیزی میشه؟ واسه این مباحث خیلی گسترده و بزرگه. الان 3 دقیقه وقت داریم، 1 دقیقه صحبت پایانی منه، الان 2 دقیقه، از الان 2 دقیقه شما بفرمایید و من هستم. من فکر میکنم من این 2 دقیقه حالا هستم که شما الان نمیخواد پاسخ بدی. نه الان یه جنبندی بکن واسه بخش اول. کدومشه شما بگید؟ هر چی که دوست داری. 2 دقیقه رو نکش، هر چی که دوست داری بگو. 2 دقیقه من هستم. من فکر میکنم حالا باشم خدمت شما. بفرمایید. من یه جنبندی بخوام بکنم اینه که قانون اساسی، یعنی بخوام خیلی خلاصه بگم، قانون اساسی جمهوری اسلامی میره همون روز اول. قوانینی که با هویت ملی و این هویت ملی، حالا هر چی که تو این هویت ملی هست، قوانینی که با هویت ملی و تاریخی ما منافات دارن، اونها رو هم تا اونجایی که ممکنه ما حذف میکنیم. قوانینی که با اعلامیه جهانی حقوق بشر منافات دارن، براتون مثال زدم، مجازات بدنی، مسئله حجاب، مسئله حالا زیاد لیستشون، اون قوانین هم میرن و قوانینی که مانع کار سامانه گذار میشن و سامانه گذار ترکیبی از یعنی در برگیرنده مهستان گذار، دولت گذار و دیوان گذاره. قوانینی که بخواد سنگ بندازه جلوی پای اینها، اون قوانین رو هم حذف خواهیم کرد. بعد میرسیم به سیستم عدالت انتقالی رو براتون گفتم که برنامه عدالت انتقالی زیر مجموعه دیوان گذاره و هدف از این برنامه یکی این که محاکمه کسانی که بدترین جرایم رو انجام دادن و کسانی که اون وقت بدترین جرایم رو نکردن اما همچنان جرایمی انجام دادن که بالاتر از سطح دادگاه‌های عادیه، حجمش و میزان، در واقع نمیشه اینا رو به دادگاه عادی فرستاد. ما در مقابل این که اینا بیان تمام اطلاعاتی رو که دارن بدن به ملت که ملت بدونن حقیقت براشون چیه، روشن بشه، ما در مقابل به اینا عفو مشروط میدیم. مشروط بر اینکه همه چیز رو بگن. و تاکید میکنم این به هیچ عنوان معنای اعتراف اجباری نیست. کسی رو مجبور نمیکنه، کسی رو شکنجه نمیکنه، کسی رو جلوی دوربین نمیشونه. اینا رو توی سیستم مثل دادگاه میان اطلاعاتشون رو میدن، منتها در راستای در واقع شفافیت رسانه ها دسترسی دارن به اون دادگاه ها. همونطور که توی کشورهایی که نظام حقوقی دموکراتیک و درست حسابی دارن، شما میتونید برید تو دادگاه بشینین، همه حق دسترسی به دادگاه ها رو معمولا دارن. و من الان دیگه اینو میبندم. فکر میکنم یه خلاصه گفتم و 2 دقیقه هم احتمالاً تموم شده. بله 2 دقیقتون تموم شده. واسه منم تایم خیلی کمی مونده، در نتیجه خیلی تون میگم. سعی کردیم یعنی تلاشم بر این بود که در این قسمت اولی که با لیلا بهمنی هستم فقط کار زخمی بشه، چون مبحث خیلی پیچیده و گسترده است. قضاوت نکنید، مطالعه بکنید دفترچه اضطرار و پروژه شکوفایی رو. من شده باشه 100 قسمت هم با لیلا بهمنی صحبت خواهم کرد که بتونیم کاملا باز بشه و مشخص بشه که در پروژه شکوفایی شاهزاده رضا پهلوی که رهبر انقلاب ملی هستند و مشاور ارشدشون سعید جان قاسمی نژاد که مدیر پروژه شکوفایی هستند، با پژوهشگران و محققان ایرانی در سراسر جهان چه برنامه‌ای برای 100 تا 180 روز دارن. در نتیجه من اینجا در تیم شما هستم، هرچند که پادشاهی خواه هستم، ولی خب در تیم شما هستم. تلاش میکنم که سوالات شما رو بپرسم. دارم تون میگم که بتونم تایم رو نگه دارم. آقا لیلا زبونم نچرخید. لیلا بهمنی دمت گرم. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است.